کنکور چیه؟ سلام دوستان، خوش اومدین به کانال Learn Persian with Asal. امروز اومدم با یه پادکست دیگه و میخوام در مورد امتحان کنکور توی ایران باهاتون صحبت کنم. این دومین باریه که دارم این ویدیو رو ضبط میکنم. امیدوارم این بار اتفاقی پیش نیاد و ویدیو خراب نشه. خب کنکور چیه؟ کنکور یه امتحان سراسری توی ایران که وقتی دانش آموزان مدرسه رو تموم میکنن برای ورود به دانشگاه باید این امتحان رو بدن. امتحان سراسری یعنی چی؟ یعنی توی کل کشور ایران توی یک روز و یک ساعت مشخص این امتحان برگزار میشه و منابع سوالات هم مشخصه. این امتحان فقط برای بچه‌هایی که مدرسه رو تموم کردن و میخوان وارد دانشگاه بشن نیست. شما توی دانشگاه هر مقطع تحصیلی که تموم میکنید و وقتی میخواید وارد مقطع تحصیلی بعدی بشید باید این امتحان رو بدید که خب منابع امتحان فرق میکنه. شما وقتی مقطع لیسانس یا کارشناسیتون رو تموم کردید و میخواید ادامه تحصیل بدید، برید فوق لیسانس یا کارشناسی ارشد بخونید، باید دوباره توی کنکور شرکت کنید تا بتونید وارد مقطع بعدی بشید. همینطور وقتی فوق لیسانس رو تموم کردید میخواید دکترا بخونید، باز دوباره باید یه کنکور دیگه بدید. اما خب سرنوشت سازترین کنکور و شاید بشه گفت سخت‌ترین کنکور همون کنکوریه که بچه‌ها وقتی مدرسه رو تموم میکنن باید توش شرکت کنن. چون این کنکور سرنوشت سازه، مشخص میکنه که شما قراره تو چه رشته‌ای ادامه تحصیل بدین. ولی کنکورهای دیگه مشخصه، مثلا مشخصه که شما میخواید توی رشته ادبیات فارسی ادامه تحصیل بدین یا شما میخواین تو رشته ریاضی ادامه تحصیل بدین یا مهندسی و چیزهای دیگه، یا شما میخواین تو رشته ریاضی ادامه تحصیل بدین یا مهندسی و چیزهای دیگه. برای همین تخصصی تر هستن. شما لیسانس معماری گرفتین و الان میخواید همین رشته معماری رو توی کارشناسی ارشد ادامه بدین. اما اولین کنکور تازه مشخص میکنه که تو چه رشته‌ای میتونی تحصیل کنی که یک امتحان خیلی رقابتیه و با توجه به اون رتبه و نمره‌ای که توی امتحان کسب میکنی میتونی انتخاب رشته کنی. انتخاب رشته یعنی اینکه تصمیم بگیری الان مثلا پزشکی بخونی، داروسازی بخونی، حقوق بخونی، ادبیات فارسی بخونی، روانشناسی بخونی و به همه اینا میگیم رشته. و هرچی رتبه شما بهتر باشه انتخاب شما راحت تره، دستتون برای انتخاب رشته بازتره. مثلا کسی که رتبه 1 میاره توی کنکور میتونه هر رشته‌ای که میخواد توی هر شهر یا هر دانشگاهی که دوست داره ادامه تحصیل بده. ولی کسی که مثلا رتبهش میشه 10,000 اون انتخابش خیلی محدود میشه. مثلا اصلا نمیتونه پزشکی، داروسازی، دندون پزشکی بخونه، اصلا نمیتونه و فقط میتونه رشته هایی رو انتخاب بکنه که تقاضای زیادی براش نیست. اصطلاحاً میگیم رشته های پایین قبول بشه. تازه شاید هم با این رتبه هیچی قبول نشه. این احتمالش هم هست. البته بهتون بگم که کنکور هرچی که داره میگذره راحت تر میشه. مثلا زمانی که من کنکور شرکت کردم خیلی رقابت بیشتر بود، سخت‌تر بود، چون ظرفیت دانشگاه‌ها کمتر بود. مثلا دانشگاه تهران سالانه چند نفر رو میتونه توی رشته پزشکی قبول کنه؟ دیگه نهایتاً 50 نفر که تازه فکر کنم از این هم کمتر باشه، نمیدونم. بعد اون وقت شرکت کننده ها چند نفرن؟ شاید 2 میلیون یا 3 میلیون نفر. فکر کنید توی چندین میلیون شرکت کننده فقط شاید 100 نفر توی اون سال میتونن وارد رشته پزشکی بشن توی چند تا دانشگاه. برای همین مثلا کسی که رتبهش 1000 بشه اصلا شانس این رشته ها رو نداره.
اما همونطور که گفتم دانشگاه‌ها داره خیلی بیشتر میشه، ظرفیتشون بیشتر میشه. حتی دانشگاه‌هایی هم الان هستن که ورود به اونها نیازی به کنکور نداره و شما فقط یه آزمون ورودی خیلی ساده میدین. اما از نظر رتبه علمی جزء دانشگاه‌های برتر و خوب کشور به حساب نمیان و توی رزومه تحصیلی یا سوابق تحصیلی خیلی تأثیر خوبی نداشته باشه. برای همین حتی الان هم که تقریبا هر کسی میتونه وارد دانشگاه بشه و به راحتی درس بخونه، ترجیح میدن توی دانشگاه‌های خوب و مطرح کشور درس بخونن. برای همین همچنان امتحان سخت و سرنوشت سازی هست. حالا منابع این سوالات از کجا میاد؟ چیه؟ برای اولین کنکور زمانی که مدرسه تمام میشه و وارد دانشگاه میخوایم بشین، منابع سوالات از 4 سال آخر دبیرستان هست. توی دبیرستان هم ما چند تا رشته داریم که بستگی به رشته‌ای که توی دبیرستان داشتید اون کتاب‌ها میتونه متفاوت باشه و سوالات کنکورتون هم مطابق با رشته تحصیلیتون توی دبیرستان هست. یعنی مثلا رشته‌تون توی دبیرستان ریاضی بوده یا علوم تجربی بوده یا علوم انسانی بوده و رشته‌های دیگه. با توجه به رشته‌تون از 4 سال آخر تحصیلتون تو مدرسه که همون دبیرستان میشه، سوالات کنکور طرح میشه و شما باید برنامه بریزید که توی تقریبا 1 سال تمام اون درس ها رو بخونید و تست بزنید. چون امتحان کنکور امتحان تستیه. یعنی چی؟ یعنی یک امتحان 4 گزینه‌ای هست. 4 تا گزینه به شما میدن و بعد از بین اونها یک گزینه رو انتخاب بکنید. امتحانش تشریحی نیست که البته بعضی رشته ها یک مرحله دیگه دارن که بیشتر تو رشته های هنر این اتفاق میفته. مثلا مثل رشته نقاشی که شما اون امتحان کنکور تستی یا 4 گزینه‌ای رو وقتی قبول میشید، یک مرحله دیگه داره که شما باید برین و به صورت عملی یک نقاشی بکشید و بعد اونجا داورها قضاوت میکنن و بعد تصمیم میگیرن که شما میتونید برید توی رشته نقاشی ادامه تحصیل بدید یا نه. ولی رشته های دیگه مثل مهندسی، مثل پزشکی و خیلی رشته های دیگه همون امتحان 4 گزینه‌ای کنکور رو میدین. اما سختی ماجرا اینجاست که شما مثلا دوست دارید برید توی رشته مهندسی عمران درس بخونید، ولی توی کنکور باید به سوالات ادبیات فارسی و عربی جواب بدین و اگر توی این درس‌ها نمره خوبی کسب نکنید، رتبه خوبی هم به دست نمیارید و نمیتونید اون دانشگاهی که میخواید یا اون رشته‌ای که میخواید قبول بشید. در صورت که وقتی توی اون رشته قبول میشید شما هیچ وقت نیاز به درس عربی پیدا نمی کنید، ولی توی کنکور ازش سوال میاد و شما باید بهش جواب بدید. که البته من شنیدم که الان این درس های عمومی مثل عربی، ادبیات، معارف و غیره اینها دیگه حذف شده و دیگه بستگی داره که شما تو چه رشته‌ای میخواین امتحان بدین و با توجه به اون رشته‌ای که میخواین امتحان بدین اگر این 2 روز کاربرد داره شما باید بخونید و تو امتحان شرکت کنید. اگر کاربرد نداره که خب ضریبش 0، یعنی هیچ تأثیری توی رتبه و نمره شما نداره. که البته هنوز مطمئن نیستم این اتفاق افتاده، این کار رو عملی کردن یا نه، چون فقط میدونم که توی اخبار میگفتن میخوان این کار رو انجام بدن. اگر این کار رو انجام بدن کنکور خیلی راحت تر میشه و زمانی که من کنکور میدادم کنکور سالی 1 بار برگزار میشد و این خیلی کمه و میگن که میخوان الان سالی 2 بار کنکور رو برگزار کنن. افرادی که توی کنکور قبول نمیشن و میخوان برای سال بعد تلاش کنن میگیم پشت کنکوری. مثلا میگیم مریم 3 ساله پشت کنکوره، یعنی 3 ساله که میره امتحان میده، اون رشته‌ای که میخواد رو نمیتونه قبول شه و میمونه، دانشگاه نمیره، رشته دیگه هم انتخاب نمیکنه، سال بعد توی کنکور شرکت میکنه.
میگیم پشت کنکوریه، یا 2 ساله 5 ساله پشت کنکوره. میدونم که کشورهای دیگه هم هستن که امتحانی مثل کنکور داشته باشن برای ورود به دانشگاه، ولی خب جزئیاتشون رو نمیدونم. اگر شما هم توی کشور خودتون برای ورود به دانشگاه امتحانی مثل کنکور دارید، خیلی خوشحال میشم برام بنویسید و توضیح بدید که این امتحان به چه صورته، آیا سخته و خودتون تجربتون از کنکور چطوری بوده. امیدوارم که این ویدیو هم براتون مفید بوده باشه و برای حمایت از کانال Learn Persian or Farsi with Asal لطفاً اونو سابسکرایب کنید و برای حمایت بیشتر میتونید به پتریون من سر بزنید. همینطور میدونید که من کلاس‌های آنلاین فارسی دارم. برای اطلاعات بیشتر میتونید به persian.boy.asal@gmail.com ایمیل بزنید. بوس به کله هاتون. اسم من عسله. مرسی که ویدیومو دیدین. دوستتون دارم. خداحافظ.